این خانه است که در آن امید صدرالدین‌زاده زندگی می کند. در حولی که همگی 12 ساتیخ مساحت دارد، بغیر از او برادر و پدر و مادرش نیز به سر می برند. ولی امید مشکلی دارد و کار و درآمد ندارد که منزل خود را داشته باشد. مکتب میونه خیلی خوندیم اما من کار نمیکنیم اکا راستی گپ. دقیقاً درآمد از کجا است؟ درآمد از نفقه است و خیلی یارو شناسم. 36 سال قبل امید در آب جوش آمده می سوزد و بعد چندی بیماری پایهایش فلج می شوند. به همین احوال تحصیل را در مکتب دهه پایان ختم می کند. می گوید برایش خیلی سخت بود آن روزها. امید صاحب عائله و 4 فرزند است. وی بیمار گروه یکم است و حالا از دولت همگی 280 سامانی نفقه می گیرد. او به حکومت شهر وحدت و رئیس جمهور و دستگاهش 4 مرتبه عریضه نوشته است، ولی بی نتیجه. وی خواسته است تا برایش یک خانگی یا لااقل قطعه زمینی نزد حولگی جدا کنند. از ما که در دهه زندگی میکنیم اما من قیمتر میگلته چون که اینجا تپه است، یعنی که جای مکتب و جای دکترخانه‌اش همش مشکلی میشه که. صدرالدین‌زاده را تا امروز دوستان و پیوندانش دستگیری کردند و امید بران دارد که حتما پیدا می شود نفرانی که به او و عائله‌اش دست یاری دراز خواهند کرد.